بمب‌افکن‌ها از آسمان‌ها زمین را در هم می‌کوبند. آنها می‌توانند تانک‌ها را نابود کنند، به استحکامات یورش ببرند، نیروهای نظامی را منهدم سازند و شهرها را با خاک یکسان کنند. حملات هوایی با پیشتازی در یورش‌ها و پوشش دادن عقب نشینی‌ها کاربردی‌ترین گزینه در قدرت آتش نظامی می‌باشند. This is war. This is total war. And total war means you destroy the enemy. آماده پرواز باشید، چرا که قصد داریم نسل‌های مختلف این تکنولوژی را بررسی کنیم تا پی ببریم که چگونه بمب‌ها و بمب‌افکن‌ها تبدیل به بهترین‌ها شدند. اکنون زمان این است که به شدت خشمگین شوند. دانش جنگ افزارها. بمب کمقطر سخت‌ترین و هوشمندترین بمب در تمام دنیاست. SDB یا بمب کمقطر آخرین فناوری سیستم هدایت دقیق را با انرژی جنبشی و انفجاری فوق‌العاده در هم آمیخته. هیچ کس در امان نیست، هیچ جای امنیت ندارد. بمب کمقطر به عنوان شالوده انبار مهمات نیروی هوایی آنقدر کم حجم است که بتوان آن را به تعداد زیاد حمل کرد و آنقدر ویرانگر که بتواند سخت‌ترین اهداف را نابود کند. این واقعاً یک بمب است. اکنون در این برنامه شجره خانوادگی این بمب را باز می‌کنیم تا نشان دهیم که چگونه بمب‌افکن‌های سنگین دانش اختفا و سیستم هدایت دقیق در کنار یکدیگر قرار گرفتند تا این اطمینان حاصل شود که پیشرفته‌ترین بمب در روی زمین همیشه افراد مورد نظر خود را پیدا می‌کند. در طول 8 دهه انسان از اولین پرواز موتوری تا بمب‌افکن مخفیکار شگفت‌انگیز B2 پیش رفت. از بدنه‌های چوبی که با سیم محکم شده بود تا مرگبارترین سلاح‌ها در میدان جنگ‌های امروزی. همه اینها تنها در طول یک دوره زندگی اتفاق افتاد. Almost from the minute that the airplane was built, people conceptualized dropping bombs from it. در جنگ جهانی اول بود که به یک بمب‌افکن مجوز پرواز داده شد. طراحان نظامی از گشودن بنبست خونین جنگ در خندق ناامید شده بودند، بنابراین آن را به هوا کشاندند. There was a desperate desire to find a way around the dominance of the defensive. In order to get past the deadlock in the First World War, especially in the Western Front, you had to leap off the ground and up into the air. These specialized bombing aircraft capable of carrying a reasonable payload, say several hundred pounds of bombs, that really only emerges in the First World War. And it emerges largely because of the work of an individual whose name we associate primarily with helicopters, Igor Sikorsky. And he developed a whole family of bombers called the Ilya-Muromets, which flew during the First World War. کار سیکورسکی و روس‌ها توسط انگلیسی‌ها بازبینی شده و بهبود یافت. شرکت هنری پیج خانواده مدل او را که بسیار موفقیت‌آمیز بود در سال 1915 ابداع کرد. بمب‌افکن مورد استفاده در جنگ جهانی اول کاملاً ویرانگر نبود. مدل‌های بعدی می‌توانستند تنها 15 بمب سبک وزن 100 پوندی را حمل کنند و بیشترین سرعت آنها نفس زنان به 90 مایل در ساعت می‌رسید. The bombs were small because the performance of the aircraft was limited and bombs added to the weight of the aircraft. In reality, the strategic bombing was more of a nuisance and an aggravation than had any real impact on the military outcome of the war. But it was the beginning of the notion that you could carry the war to the enemy. آلمانی‌ها فکر دیگری داشتند، یک ناو هوایی. Now, Germany had placed a great deal of effort in using the airship as a long-range bombing system and had undertaken bombing raids over England, for example, and other target areas as well, even Russia. But the airship was a highly vulnerable weapon. ناوهای هوایی یا هواناوها پر از 10,000 متر مکعب هیدروژن بودند. این میتوانست یک مشکل باشد. And a Zeppelin is a really efficient way to move a heavy load in the air, unless somebody's shooting at you. یا زمانی که آتش بگیرید. آسیب پذیری بسیار زیاد هواناوها به این معنی بود که آینده متعلق به هواپیماست. بدنه هواپیما هنوز از چوب و برزنت ساخته میشد.
چوب مناسب بود و در درختان رشد می‌کرد، اما علی‌رغم مخالفت‌ها برخی از آرمانگراها هواپیمای فلزی ساختند. People have said it's counterintuitive, that if you take a look at kites and you take a look at light flying materials, balsa wood, things like that, wood is so much lighter, metal is so much heavier. But if we think of the skills that you have to work in wood very effectively, it requires a great deal of skill and a great deal of training, something that is not necessarily a requirement if you're trying to mass produce things very rapidly using a mechanized industrial process. تا قبل از وقوع جنگ جهانی دوم بمب‌افکن‌ها موجودات فلزی چند موتوره بودند. آنها دارای یک ردیف از موتورهای قدرتمند بودند که انرژی کافی برای بالا رفتن 50 تن فولاد را به هوا تولید می‌کرد. طرح بمب‌افکن‌های آتی ریخته شده بود. در ساخت سلاح‌های سنگین جنگ جهانی دوم تا بمب‌افکن B2 با قابلیت اختفا، فلز در مسیر پیشرفت و توسعه قرار گرفت. اما در سال 1942 شرکت دی هاویلند به زمان گذشته بازگشت و یک بمب‌افکن چوبی ساخت که سریع‌ترین هواپیما در جهان بود، ماسکیتو. نیروی هوایی بریتانیا بلافاصله به این هواپیمای جدید و سریع نیشدار علاقه‌مند نشد. بدنه‌های چوبی به گذشته متعلق بودند. هواپیماهای آینده میبایست از فلز ساخته شوند. همه این را می‌دانستند. At the time, all the strategic materials were metal. But there was no call for timber. اما مدیر طراحی جفری دی هاویلند مصمم بود تا به این افراد بدگمان اثبات کند که در اشتباهند. When they went down to the air ministry to sell this as a bomber, I thought they were going to lock him up because who's going to make a wooden aircraft as a bomber? اما برای اینکه ذخایر فلزی بریتانیا داشت تمام میشد، آزمودن مواد و کارشناسان دیگر کاملا قابل درک می‌نمود. There was an idea that the Mosquito could take advantage of some excess capacity in the British furniture making industry. The people that were employed to make it were furniture cabinet makers, carpenters, all unemployed at the time, the finest piece of furniture this country has ever built. دیرباوری نیروی هوایی سلطنتی انگلستان دیری نپایید. آنها تحت تاثیر نتایج فوق‌العاده حاصل از پروازهای آزمایشی این وسیله شگفت‌انگیز چوبی قرار گرفتند. بدنه سبک از جنس چوب بالسا و صنوبر با سرعتی بیش از 400 مایل در ساعت توسط دو موتور رولز رویس B12 به پیش رانده میشد. It proved itself when the Air Ministry representatives came to have a demonstration of the prototype. They were completely shocked and taken over, and production orders were given straight away. Cool aircraft. ماسکیتو به دلیل بدنه چوبی سبکی که داشت بسیار سریع بود، اما با اختراع اولین هواپیما با موتور جت، پژوهش در زمینه سرعت دچار تغییر شد. رواج مجدد بدنه چوبی پایان یافت و بمب‌افکن‌های تمام فلزی فراسوتی از راه رسیدند. The arrival of the jet engine made the globe-spanning intercontinental bomber a reality for the first time. دانش جنگ افزارها. دانش جنگ افزارها. بمب‌افکن‌ها برای انتقال دادن جنگ به خاک دشمن ساخته شدند. در عصر جت‌های بمب‌افکن دوربرد فوق سریع دیگر حد و مرزی برای جنگ وجود ندارد. جت جنگنده‌ای مانند بمب‌افکن B2 با قابلیت اختفا و لنسر B1 می‌توانند اهداف خود را در هر جایی از دنیا دنبال کنند و در هر وقت به مکان اولیه خود بازگردند. It's the bomber's job to penetrate far behind enemy lines to strategic targets really anywhere on the globe. اما اگر جنگ جهانی دوم را مورد بازبینی قرار دهیم متوجه می‌شویم که بمب‌افکن‌ها توسط موتورهای پیستونی و پروانه‌ها انرژی دریافت می‌کردند. پروانه هرچه بیشتر هواپیما را به پیش می‌راند. در دوران جدیدی از جنگ‌های بین‌قاره‌ای بمب‌افکنی با یک برد بین‌قاره‌ای مورد نیاز است. Even before Pearl Harbor, we were already contemplating bombers that could operate from the continental United States across the Atlantic or across the Pacific to hit far-flung targets. B-29 اولین بمب‌افکنی بود که برای پرواز با بیشترین سرعت در ارتفاع بالا متولد شد. توان 8800 اسب بخار آن باعث می‌شد که تا ارتفاع 30000 پایی بالا برود، جایی که می‌توانست از تیررس جنگنده‌ها و آتش ضد هوایی در امان باشد. B-29 اولین بمب‌افکنی بود که فشار هوای درون آن تنظیم می‌شد و به خدمه این امکان را می‌داد تا در هوای رقیق دوام بیاورند و مأموریت‌های 15 ساعته را تحمل کنند. به این ترتیب دستگاه‌های تنفسی و لباس‌های گرم دیگر مورد نیاز نبودند. You didn't have to wear the bulky flight clothing, the big heavy leather clothing, or the oxygen mask.
پیسمیکر B-36 ناگهان استاندارد و کیفیت بالاتری ارائه کرد. این هواپیما که سرانجام در سال 1947 موفق به پرواز شد، ظرفیت پرواز تا 10,000 مایل در یک مأموریت را داشت. 6 موتور با توان 3800 اسب بخار B-36 را به بزرگترین هواپیمای پیشران پیستونی تبدیل می‌کرد. یک هیولای واقعی. The B-36 had 6 of these engines. It was first designed during the early part of the Second World War when it looked like we were going to have to fight Germany from bases in the U.S. It was 28 cylinders set in 7 banks, air-cooled, and it was probably one of the most complex and powerful engines ever built. موتور پیستونی علیرغم پیچیدگی که دارد از فناوری بهره می‌گیرد که حتی یک تعمیرکار خود را هم با آن آشناست. The term piston engine comes from the fact that you have inside each of these cylinders a piston that moves up and down. And this is where the power is actually produced for the engine. Air is mixed with gasoline. Once the air mixture is in, the piston comes up, compresses the mixture, then at the top a spark ignites the mixture and pushes the piston down. And that's what produces the power. Much the same as an automobile. Same principle. نسبت توان به وزن در موتور پیستونی ناچیز بود. B-29 و پیسمیکر B-36 سرعت کمی داشتند و به سختی می‌توانستند به سرعتی فراتر از 350 مایل در ساعت برسند. پیدایش هواپیماهایی با موتور جت در سال 1944 همه چیز را دگرگون کرد. نابغه آلمانی دانش خلبانی ویلی میسراشمیت جنگنده مرگبار ME-262 را به هوا فرستاد و دنیا برای جلو زدن از آن وارد یک مسابقه شد. در سال 1947 شرکت بوئینگ یک نمونه B-47 را به هوا فرستاد و این نخستین جت بمب‌افکن آنها بود. موتور جت به جای متکی بودن بر چرخش بالهای پروانه، نیروی رانشی بسیار شگفت‌انگیزی را از طریق دفع گازهای خروجی اگزوز که سرعت بسیار بالایی داشتند تولید می‌کرد. This engine is an Allison J-33. This was one of the first operational jet engines used by the U.S. It's a centrifugal flow engine. What that means, the air will enter through the intakes here, and it is distributed by a circular compressor to a series of combustion chambers around the outside of the engine, where the fuel-air mixture is ignited and then produces thrust that comes out of the tailpipe. این یک پیشرفت بسیار بزرگ در دانش هوانوردی بود و نسل بعدی بمب‌افکن‌ها می‌توانستند با تعقیب کنندگان خود مقابله کنند. As jet bombers are developed, we start to see bomber aircraft that are as fast as the fighter aircraft that are trying to shoot them down. There is no longer a requirement to have an escort for a bomber because the bomber itself can outrun its pursuit. بمب‌افکن‌های فراسوتی از قبیل والکری XP-70 و B-1 حتی شبیه جنگنده‌ها هستند. سرعت والکری می‌تواند از مقدار فوق‌العاده زیاد 2300 مایل در ساعت نیز فراتر رود. این سرعت تقریباً بیش از 6 برابر سرعت B-36 است. تصویر این بمب‌افکن قرآن در حالی که در کنار جنگنده‌های فوق سری حرکت می‌کرد به کتاب‌های تاریخ سپرده شد. همچنین فناوری جت جدید دسترسی و برد بمب‌افکن‌های جنگ سرد را گسترش داد. اکنون آمریکا می‌توانست توسط بمب‌افکن‌های از خاک خود کشور شوروی را هدف حمله قرار دهد. Reach enables you to hold the opponent hostage at a distance. David didn't grapple with Goliath, so to speak. He hit him with a rock at a distance. ابرقدرت‌های بزرگ قاره به سوپر بمب‌افکن‌های بزرگ هم نیاز دارند. در سال 1952 جت بمب‌افکن قاره پیمای نمادین به هوا فرستاده شد. 8 موتور B-52 قادرند 70,000 پوند بمب را در مأموریت‌های 8,000 مایلی با سرعتی حدود 250 مایل در ساعت سریعتر از B-36 قرنده حمل کنند. اولی در تاریخ هوانوردی. توان، برد و ظرفیت حمله بار این بمب‌افکن آن را به هواپیمایی خارق العاده با گذشته برجسته و آینده مهم تبدیل می‌کند. One of the B-52's biggest technological innovations was simply its sheer power and range. Its early engines gave it a top cruising speed somewhere above 600 miles per hour, which was tremendously fast for any bomber. That gave it the ability to elude some of the fighters and to have a real chance of getting through. برد باور نکردنی بمب‌افکن‌های B-52 با اختراع سوختگیری هواپیماها در هوا به بی‌نهایت رسید.
شرکت بوئینگ در سال 1956 استراتو تانکر K335 را به هوا فرستاد و بمباران دیگر هرگز مانند گذشته نخواهد. پره‌های تراز کننده با دنباله‌های بزرگ این امکان را به کیسی میدادند تا در وضعیت ثابت باقی بماند. بمب افکن میتوانست به سهولت و به طور شگفت‌انگیزی در حال پرواز به لوله انتقال سوخت متصل شود. تا زمانی که خدمه میتوانستند دوام بیاورند، این امکان وجود داشت که مأموریت‌ها ادامه داشته باشند. When you think about Strategic Air Command in the Cold War, you think about the B-52, you also have to think about the KC-135 tankers that gave them the extended range to reach their targets deep inside the Soviet Union. It's the tanker that gives the bomber its global range. این برد شگفت‌انگیز موجب می‌شد که B-52 نقشی حیاتی در مجموعه تسلیحات هسته‌ای آمریکا داشته باشد. در عملیاتی با اسم رمز کرومدوم تعداد زیادی B-52 در پایگاه جزیره گرینلند به طور دائمی و 24 ساعته در آماده باش بودند. وضعیت آنها گشت‌زنی در حاشیه حریم هوایی شوروی بود. اگر اتحاد سوسیالیستی جماهیر شوروی حمله غافلگیرانه هسته‌ای انجام میداد، آمریکا میتوانست متقابلاً به آنجا حمله کند. For many years, Chrome Dome aircraft are flying up into the sky 24 hours a day, 7 days a week, prepared to fight World War III, independent of those poor guys on the ground who have already been turned into radioactive glass. بوئینگ B-52 جنگجوی سنگین وزن نیروی هوایی است. B-52 بزرگ، بدقواره و مناسب برای هر نوع مأموریتی موفق می شود در فواصل دور از خانه ضربات سنگینی وارد کند. Right now, today, the B-52 alternates with the B-1 in providing air support to NATO forces as they conduct their foot patrols in some of the roughest areas of Afghanistan. B-52 که در اصل به منظور جلوگیری از حمله هسته‌ای اتحاد جماهیر شوروی تجهیز شده بود، به نظر می‌رسید که برای مدت چندین دهه جلودار حملات هوایی آمریکا باشد. We have this aircraft actually now projected for service up to the year possibly 2040. This airplane may well become an almost 90-year airplane by the time it is actually retired. و در کمتر از یک عمر زندگی، بمب افکن از هواپیمای دوباره چوبی غرنده که به سمت اهداف خود پیش می‌رفت تا موجودات فلزی با ظرفیت تاختن با سرعت صوت توسعه یافت. اما درست است که شما می‌توانید با بیشترین سرعت به دورترین جایی که مایلید بروید، ولی همه چیز بستگی به این دارد که وقتی به آنجا رسیدید چه کاری می‌خواهید انجام دهید. بمب افکن‌ها به اندازه بمب‌هایی که پرتاب می‌کنند مؤثرند. In order to get a bomb through 10 meters of reinforced concrete, you've got to drive through it with a special bomb. دانش جنگ افزارها. بمب افکن‌ها از زمان پیدایش تنها به یک منظور طراحی شدند: انداختن بمب به روی هدف. و بمب افکن‌های قرن 21 نابود کننده‌های استحکامات زیرزمینی را حمله می‌کنند که می‌توانند اهدافی را در عمق زمین جستجو کنند. اما بمب‌ها همیشه تا این اندازه پیچیده نبودند. در جنگ جهانی دوم متفقین به سادگی توانستند با 3.5 میلیون تن بمب معمولی که طوری تنظیم شده بودند که در هر لحظه برخورد منفجر شوند، مواضع متحدین را در هم کوبند. Well, when World War II broke out, the typical bombs is like you see here, anywhere from 100 to 1,000 pounds. The bomb is a free fall. It was literally just dropped from the aircraft. The impact fuse caused the bomb to explode when it actually hit the target. گاهی اوقات برای یک کار به خصوص شما نیازمند ابزار به خصوصی هستید. حمله هوایی سدشکنان انگلیسی در سال 1942 منطقه حیاتی و مرکزی عظیم روهر در آلمان غربی را هدف قرار داد. نیروی هوایی سلطنتی با دو مشکل مواجه بود: چگونه بمب را به اندازه کافی به دیوارهای سد روهر نزدیک کنند و چگونه اطمینان بیابند که سدها شکسته شدند و کارخانه‌های پایین دست آنها را سیل فرا گرفته. کارشناس مشهور مواد انفجاری بارنز والاس به یک بمب فوق‌العاده قوی دست یافت. In order to get the bomb load in just the right place, you've got to have a bomb that's going to skip across the water like a stone that a kid chucks across the water. جای گرفتن بمب‌های 9000 پوندی در محل درست نیمی از مبارزه بود. سپس بارنز والاس از خصوصیات فیزیکی آب برای شکستن سدها استفاده کرد. از طریق انفجار بمب سدشکن امواجی ضربه‌ای به وجود می‌آمد که به سرعت پراکنده می‌شد.
اما ساختار مولکولی آب به شکلی است که نمیتواند فشرده شود. به این ترتیب امواج ضربه‌ای به دیواره سد منتقل میشوند. کارشناس انفجار سیدنی آلفورد نشان خواهد داد که اگر یک بمب در نزدیکی یک سد خالی منفجر شود، در دیوارهای سد شکافی ایجاد نخواهد شد. Let's see what that does to the brick. There we are. The only damage to the brick is superficial. It's like blackening from the explosive, that's all. اما اگر همین اندازه مواد منفجره در آب منفجر شود، موج ضربه‌ای حاصل از آن برای ویران کردن سد کفایت می‌کند. I'm pleased with that. تعاجم نیز مانند این آزمایش بسیار موفقیت‌آمیز بود. 14 لنکستر تحت فرماندهی سرهنگ دوم نیروی هوایی گای گیبسون میبایست در ارتفاعی پایین‌تر از دامنه دستگاه رادار پرواز کرده و بمب‌های خود را درست در ارتفاع 60 فوتی پرتاب کنند. 2 تا از 600 ویران شدند و 4 تای دیگر به شدت خسارت دیدند. مرکز فعالیت صنعتی دره روئر در یک سونامی عظیم شسته شد. وقتی صحبت از انفجار می شود، بهترین صفت برای آن بزرگ است. آلمانی ها که با حمله بیوقفه متفقین روبرو شده بودند، از سرمایه های کلیدی خود با استفاده از استحکاماتی بسیار محکم‌تر دفاع می کردند. As Germany retreated into the heartland of the Third Reich, all of their installations, all of their major production facilities, their headquarters moved underground. Ordinary bombs, ordinary high explosive bombs were not going to be sufficient. طراح مشهور بمب بارنز والاس 2 بمب فوق‌العاده قوی تولید کرد. تالبوی که بسیار بزرگ بود و به اندازه 5 تن وزن داشت و برادر بزرگترش گراند اسلم، طرز باور نکردنی یک بمب 10 تنی بود. The biggest bomb that the Lancaster carried was the Grand Slam, a 22,000-pound bomb. They carried just one bomb and the bomb bays had to be adjusted. That was the largest bomb. گراند اسلم بسیار عظیم بود. مهندسان در اورو مجبور شدند درها را کاملا بردارند. You'd see the bombs fall in and they seemed to fall very slowly and then flash. They would be able to go most of the way through the concrete and burst there. در نخستین جنگ خلیج فارس نیروهای آزادی بخش کشف کردند که نیروی عراقی در زیر چندین تن بتون و شن سنگر گرفته. اسلحه شناسان قصد داشتند با بمب‌های جنگنده به استحکامات زیرزمینی حمله کنند با سرعت و مهارت کافی، به طوری که بتوانند از پدافندهای هوایی عراق بگریزند. آنها نیاز به طراحی نابود کننده استحکاماتی داشتند که نقطه مقابل گرند اسلم باشد. In mid-January of 1991, the Air Armament Center received a request to develop a deep penetrating bomb designed specifically to hit these deeply buried bunkers. And so in a 6-week period, we took the concept, developed, and operationally deployed what we called the Bunker Buster. برای طراحی یک بمب کوچک ولی با قابلیت نفوذ بالا نیاز به بکارگیری روش جدیدی بود. بنابراین آنها یک قبض توپ را اصلاح کردند. مواد منفجره 650 پوندی با قدرت انفجاری بالا به طرف پناهگاه زیرزمینی شلیک می‌شد. The explosive casing was taken from an 8-inch U.S. Army howitzer. The barrel was drilled out and filled with explosive, and then a hardened nose cone was put on the front of it so it would penetrate so many yards of earth, and then the hardened concrete bunker. شکل لغزنده و مؤثر نوع جدید نابود کننده های استحکامات زیرزمینی این اطمینان را می‌دهد که بمب‌ها با زاویه قامه و در عمق رسوخ می‌کنند. سپس آنها می‌توانند مواد منفجره خود را در مسیر درست و مستقیم به سمت پایین شلیک کنند. GBU-28 قابلیت نفوذ در عمق شگفت‌انگیز 100 فوتی زمین یا 20 فوت در عمق بتون را داشت. از طرف دیگر بمب‌های کوتاه، چاق و معمولی برای منفجر شدن در لحظه برخورد ساخته شدند. 3, 2, 1. That bomb was designed not to penetrate and penetrate it hasn't. اما نابود کننده های استحکامات زیرزمینی لاغرتر و سنگینتر مثل این بمب کم قطر کوچک طوری طراحی شدند که قبل از انفجار خود را در زمین پنهان کنند. Small diameter, high density. That's designed for the greatest penetration, and there you have it. By far a deeper penetration than the others. ترکیب مساحت سطح کوچکتر و چگالی بالاتر انرژی جنبشی به آنها می‌دهد که حتی می‌توانند به اهدافی در عمق بیشتر نیز نفوذ کنند.
یک بمب افکن بی 52 میتواند به طور شگفت‌انگیزی 200 بمب کم قطر یا SDB را با خود حمل کند. اما زمانی که تنها یک بمب بتواند تا این حد صدمه وارد کند، معمولاً یکی از آن کافی است. این بمب‌ها میتوانند از میان شدیدترین پدافندها عبور کنند. اما استراتژی توقف خود بمب افکن‌ها در طول تاریخ پیچیدگی بیشتری پیدا کرد. جنگنده‌ها، رادار و موشک‌های زمین به هوا عوامل بازدارنده بودند. گاهی بمب افکن مجبور بود برای باز کردن راه خود به سرزمین دشمن وارد جنگ شود. It was not uncommon to have 100 holes through the bottom of the airplane. دانش جنگ افزارها. دانش جنگ افزارها. بمب افکن‌ها فاتحان جنگ هستند. اگر مانعی بر سر راهشان نباشد، آنها می‌توانند انسان‌ها، ماشین‌ها و روحیه‌ها را از بین ببرند. خونریزی و کشتار که بمب افکن‌ها ایجاد می‌کنند، آنها را به اولین هدف نیروی دشمن از قبیل مسلسل‌های ضد هوایی، موشک‌ها و جنگنده‌های دشمن تبدیل می‌کند. حضور داشتن در یک بمب افکن کار آسانی نیست. در هنگام مواجه شدن با این نوع خطرات، دو راه بیشتر وجود ندارند: پرواز کردن یا جنگیدن. This is a B-17. It had 12 or more 50 caliber machine guns that are really deadly. تلفیق مسلسل‌های سنگین با حالت‌های تیراندازی چرخان یک پیشرفت بزرگ بود. اولین برجک‌های چرخان 360 درجه در سال 1933 ساخته شدند. مسلسل‌های کالیبر 50 مرگبارترین سلاح در روی زمین هستند. یک B-17 تعداد 9000 گلوله حمل می‌کند، ولی یک برخورد مستقیم تقریباً هیچ چیزی را نمی‌تواند سوراخ کند، از جمله بدنه موتور یک جنگنده میستراشمیت. نوع جدیدی از بمب افکن مجهز به ماشین‌آلات سنگین متولد شد. موجودات هوایی مانند لیبراتور B-24، بریتیش آورو لانکستر و B-17 کلاسیک. B-17G had 13 50 caliber machine guns on it. This forward one we call the chin turret is actually run by the bombardier. This would be his sight here, which is coupled into the turret, so whichever way you turn the turret, up, down, left, or right, the sight's going to follow you. You also have your two cheek guns. You get your left one here, and then your right one's over here. So this is actually what's protecting the front of the ship. We have two waist gunners. You can actually turn them however you need to go in order to shoot the fighter. You just gotta be careful you don't shoot your wing off because they flew such a tight formation. Sometimes you'd have one of your airplanes right next to you, and just in the heat of battle, you know, you'd zip a couple bullets across to them. So you gotta pay attention to what they were doing. اما پیشرفته ترین فناوری مربوط به موقعیت مسلسلی بود که برجک چرخان توپی نام داشت. This is how you sit. So you got the stirrups and hand control, like I said, head's looking right through the sight there. ترکیب پیچیده‌ای از تجهیزات الکتریکی و هیدرولیکی که در شرکت اسپری آریزونا ساخته شد از قسمت زیرین آسیب‌پذیر B-24 و B-17 محافظت می‌کرد. اما وحشتناکترین و در معرض خطرترین موقعیت در بمب افکن‌های سنگینی مانند B-17 و لانکستر مسلسل عقبی بود. Not much protection back here. He had one piece of armor that was in front of him, and that was it. So this was one of the first positions they try to take out because once they do that, they've got open range on the entire back side of the airplane. تیراندازی‌های عقب با قرار گرفتن در معرض جنگنده‌ها و عوامل محیطی کاملا نمایان بودند. Well, I was what they called tail end Charlie, which was a rear gunner, and my role was to protect the rear of the aircraft. Even though you had an oxygen mask on, your exhaling would create icicles to form down below your chin, which you had to break off from time to time to enable you to use your intercom. There was twice as many rear gunners lost during the Second World War than any other position on the aeroplane because they were so vulnerable. The life expectancy of a rear gunner was only 4 trips, four ops, and that was it. با وجود همه سلاح‌های سنگین بمب افکن‌های متفقین، جنگ نابرابر بود. جنگنده‌های میستراشمیت آلمانی معمولاً در بالای سر بمب افکن‌ها ظاهر می‌شدند. گروه‌های بمب افکن‌ها تلاش می‌کردند با چسبیدن به هم شانس موفقیت خود را بالا ببرند.
54 فروند B-17 در 4 گروه متشکل از 18 هواپیما پرواز می‌کردند. یک پرواز هماهنگ هراس‌انگیز با عمق و عرض 1 مایل. از لحظه‌ای که آمریکا وارد جنگ هوایی با اروپا در سال 1942 شد، به همراه داشتن روحیه و امنیت در گروه‌های با تعداد بالا به یک اصل تبدیل شد. هر کس از گروه جدا می‌افتاد، هدف قرار می‌گرفت. The closer the formation was, the more resistance you were to the fighters. You could get more firepower compacted on the fighters if you had a good close formation. If they broke up the formation and you were on your own loose, you were almost a dead duck. هزاران B-17 به هوا پریدند. بسیاری از آنها آتش گرفته و به زمین افتادند، اما تعداد فراوانی هم دوام آوردند. مثل کلی در صحنه مسابقه که میتوانست ضربات را یکی پس از دیگری تحمل کند و باز هم در حال جنگیدن از جای خود بلند شود. It was not uncommon to have 100 holes through the bottom of the airplane. She wasn't built for comfort. She was built to fight. They could take a brutal beating, take a lot to knock her out of the air. Some came back with part of the tail wing gone, big holes in them all over the place. She was the queen. There's no bomber that was as good as this one. اما محافظت از بدن یک هواپیمای سنگین با سرعت کم که مملو از بمب بود همواره یک چالش سخت به حساب می آمد. نیروی هوایی هشتم آمریکا 4000 فروند B-17 خود را در برابر نیروی هوایی آلمان از دست داد. این برای نیروی هوایی بیشتر از آن بود که بتواند تحمل کند. It becomes rapidly apparent in the Second World War that even though the B-17 is bristling with machine guns all over it, it still needs an escort to help it get to its target. در سالهای آغازین جنگ، جنگنده‌ها برد کافی برای اسکورت کردن بمب‌افکن‌ها در تمام قلمروی دشمن را نداشتند. زمانی که ماستنگ P-51 با موتور رولز رویس مرلین و مخزن‌های سوخت اضافی مجهز شد، این موضوع کاملا تغییر کرد. P-51 می‌توانست 2000 مایل پرواز کند. این یعنی پرواز از آتلانتا تا لس آنجلس بدون سوختگیری دوباره. The most important development for the bomber was actually a fighter. The B-17s and B-24s could be escorted all the way to their targets in eastern Germany by one single-engine fighter type, the P-51 Mustang. The long-range fighters, particularly the P-51 Mustang, could tangle with the German fighter pilots and keep them away from the bomber formations. When the Mustang came along and everything, we were able to have that tiny little friend, escort us all the way. She could fly clear into Berlin, clear into Dresden. We called them little buddies, and you give them guys anything they wanted. ماستنگ به عنوان یک فاتح جنگ مورد توجه قرار گرفت و بمب‌افکن‌های اسکورت شده به معنی پایان کار آلمانی‌ها بودند. اما در دهه 50 بمب‌افکن‌ها با یک تهدید جدید و بسیار مرگبارتر برای موجودیتشان روبرو شدند. تلفیق رادار و موشک‌های زمین به هوا. اسلحه شناسان میبایست به سرعت چیزی ارائه می‌کردند، چیزی که بدنه هواپیما را نامرئی کند. رقابت برای اختفا آغاز شده بود. Stealth was developed as a way to win the radar game once and for all. در جنگ جهانی دوم ماسکیتو تحت رادار پرواز می‌کرد، اما خلبان آن همچنین متوجه شد که بدنه ایرودینامیکی آن موجب می‌شود امواج برگشتی رادار منحرف شوند. ماسکیتو قابلیت‌های اختفا را دارا بود. پس از جنگ طراحان لاکهید الایت اسکانک ورکس به سرپرستی طراح مشهور کلی جانسون شروع به کار بر روی این پدیده کردند. Stealth works in two ways. First, with radar-absorbing materials, and second, and most important, with the design of an aircraft that sends radar beams off in the wrong direction instead of returning them to the receiver. نخستین نمونه مخفی با نام هاف بلو در سال 1977 ساخته شد. این نمونه در سال 1983 به ساخت اولین هواپیمای جنگی مؤثر با نام F-117 منجر شد. این پروژه میلیاردها دلار هزینه داشت، اما اگر موفقیت آمیز میشد، نیروی هوایی آمریکا قادر بود بدون اینکه شناسایی شود به حریم هوایی شوروی نفوذ کند. Soviet air defenses were very good. Soviet radars were good, Soviet missiles were good, and they were capable of hitting aircraft at a very high altitude. The way to get past all of that was with stealth. Stealth is designed to make radar returns inaccurate. A stealth aircraft will give you a radar return like a hummingbird or like a bee or something even smaller.
در سال 1989 اخبار مربوط به نسل جدیدی از هواپیماهای مخفیکار به طور مداوم در تمام دنیا افشا شد. بمب افکن B2، یک هواپیمای پرابهت با یک برچسب قیمت 2 میلیارد دلاری به همان ابهت. As of today, there are no effective countermeasures that take away the value of stealth. با استفاده از اختفا، یک بمب افکن غیر مسلح همواره خواهد توانست بدون آنکه شناسایی شود به تنهایی عبور کند. نیروی هوایی دیگر نیازی به موجی از بمب افکن‌هایی که پر از مسلسل باشند ندارد. اما این ارزشی ندارد مگر اینکه بتوان بمب‌ها را دقیق به هدف زد. برای همین است که در قرن 20 کارشناسان جنگ افزار شناسی از پول، نفوذ و مغز خود برای دستیابی به هدفگیری دقیق استفاده کردند. Perhaps the most significant technological advance in the bomber aircraft has been the accuracy, the precision of the weapons. دانش جنگ افزارها. دانش جنگ افزارها. یک بمب افکن مخفیکار B2 همواره خواهد توانست موفق به عبور شود. با بمب‌های کم قطر نابود کننده استحکامات زیرزمینی هیچ هدفی در امان نیست و پیشرفته ترین سیستم‌های هدایت لیزری و GPS موجب وارد آوردن ضربات دقیقی می‌شوند. اما بمباران دقیق از منشأ ساده‌ای توسعه پیدا کرد. بیشتر بمباران‌های جنگ جهانی اول به طور دستی انجام می‌شدند. Most of the bombs dropped in the First World War were not aimed. As the pilot approached the target, he took a guess, dropped it over the side. Most of them missed their targets. بمب افکن‌های شیرجه‌زن دهه‌های 30 و 40 از خود هواپیما برای نشانگیری بمب استفاده می‌کردند. ساده اما ویرانگر. یک هواپیما، یک بمب. بسیار دقیق. It's really hard to aim a little bomb at a tiny little ship thousands of feet below. So the US Navy develops a technique called dive bombing. They did what was called the dive bombing study. And they discovered that if you aim a plane with a bomb on it at the ship and you dive down on the ship and then you let go of the bomb continues on the same path and it hits the ship, blows it up and sinks it. Their technique was to use the plane as part of the bomb aiming system. They entered an incredibly steep dive, released the bombs very precisely, and then pulled up, hopefully before they blacked out. اما این گزارش مدت زیادی مخفی نماند. آلمان رونوشت‌های آن را به دست آورد و طراح مشهور هوگو جانکرز شروع به ایجاد بهترین بمب افکن شیرجه‌زن کرد. جانکرز 87 بیشتر با نام استوکا شناخته شده. The German Luftwaffe, when it is reconstructed in the early 1930s, they've got the dive bombing study on the table in front of them. And good old Junkers has been building a dive bomber, the Stuka, which is an aircraft optimized for dropping a big fat bomb on a little target far below. And if that little target's a tank, bang, you lose the tank. بمب افکن شیرجه‌زن فراتر از تلفات و خساراتی که میتوانست وارد کند، تأثیر دیگری نیز داشت. این هواپیما حقیقتاً وحشت انگیز بود. حتی صدای نزدیک شدن آن ترس به دل دشمن میانداخت. The Germans built upon this with the Stuka by fitting it with sirens so that during the dive, the already distinctive noise of the aircraft as it approached the earth was enhanced by this shrieking wail. It was quite clearly effective as a psychological tool. بمباران در ارتفاع بالا بسیار بی حساب و کتاب بود. مطالعات انگلیسی‌ها در سال 1941 این واقعیت را نشان داد که از هر 9 هواپیما تنها یکی بمب‌های خود را حتی در 5 مایلی هدف می‌انداخت. بنابراین نیروی هوایی سلطنتی انگلیس کل شهرها را شبانه بمباران می‌کرد. اما نیروی هوایی آمریکا هدفگیری دقیق بمباران اهداف نظامی و صنعتی خاص خود را توسعه داد. برای این منظور آنها نیاز به ابزاری داشتند که توسط آن بتوانند اهداف خود را بیابند. دستگاه نشانه‌گیری کارل نورتون همین کار را می‌کرد. Carl Norden was a Dutchman who, in the early 20th century, starts to work in the United States. And what Norden builds is a computer made with wheels and gears and moving parts, an analog computer. This is the Norden bomb sight. This was the standard high-altitude precision bomb sight used by the U.S. during the Second World War. Some of the factors he could compute was the aircraft's speed, its altitude, the wind speed, and the wind direction.
ادعاهایی که در رابطه با دقت دستگاه نشانه‌گیری بمب مطرح می‌شد همچنان بحث برانگیز باقی می‌ماند. The initial claim from the Norden bomb site was that it could hit a pickle barrel from 20,000 feet. The reality was it could probably place its bomb within a 100-foot circle from 20,000 feet. That was still pretty good. So as a result, the Americans, like the British, had to drop large bomb loads on big targets like cities in order to have a chance of hitting anything. اما در آن زمان نورتون به عنوان یک سلاح فاتح جنگ مورد توجه بود. این سلاح در همه بمب افکن‌های سنگین آمریکا از B-17 و B-24 گرفته تا B-29 که بمب هسته‌ای به روی ژاپن ریخت نصب شده بود. دستگاه نشانه‌گیری بمب نورتون تنها راهی نبود که نیروی هوایی برای هدایت بمب‌ها به طرف هدف مورد نظر مورد آزمایش قرار داد. قرار بود پروژه آفرودیت دقیق‌ترین تهاجم با استفاده از بمب افکن‌ها باشد. B-17 های بدون سرنشین که با خود 20,000 پوند مواد منفجره قوی حمل می‌کردند، به روش کنترل از راه دور به طرف پایگاه‌های زیردریایی آلمان پرواز می‌کردند. Unfortunately, the guidance was just too difficult, so it wasn't possible to make unmanned aerial vehicles out of these World War II bombers. The technology just wasn't there. پروژه آفرودیت موفق نبود. جوزف پی کندی، برادر رئیس جمهوری آینده جان اف کندی، هنگامی کشته شد که محموله مرگباری که او با آن پرواز می‌کرد منفجر شد و او زمان کافی نداشت تا با چتر نجات از هواپیما بیرون بپرد. نورتون و آفرودیت هنوز نمی‌توانستند نابودی اهداف مهم و حیاتی را تضمین کنند. پس از جنگ مطالعات در زمینه حملات بمب افکن‌ها انگیزه‌ای برای تغییر تفکر در این زمینه بود. منابع عظیمی توسط متفقین صرف بمباران استراتژیک شده بود، اما هدفگیری دقیق غیر مؤثر بود. In Vietnam, it was very clear that if the targets were going to be hit successfully, there had to be a new form of guidance. The Americans developed the laser-guided bomb, the Paveway family. They're still in service today. They're still highly effective. نخستین مأموریت بمب هدایت شونده لیزری پیوی یک موفقیت بزرگ به همراه داشت. پل پاول دومر در شمال ویتنام نشان میداد که هدف بسیار دشواری است. بمب افکن‌های B-52 چندین تن بمب بر روی آن ریخته بودند اما موفق نبودند. We sent raid after raid against the bridge and basically the bridge still stood. We never destroyed the bridge and we lost numbers of aircraft and air crews to the North Vietnamese anti-aircraft defenses. این پل نوعی هدف کوچک بود که پیوی به منظور اصابت با آن طراحی شده بود و 4 جنگنده بمب افکن هر کدام تنها با یک بمب دردسر کمتری داشتند. They sent in 4 aircraft, each armed with a Paveway, dropped 4 bombs and dropped the bridge. بمب افکن‌ها 2 عنصر را حمل می‌کردند. یک محفظه آشکارساز و خود بمب. محفظه هدف را با پرتو لیزری آشکار می‌کرد و یک جستجوگر در قسمت جلوی بمب روی هدف قفل می‌کرد. کامپیوتری که بر روی بمب نصب شده بود باله‌های آن را کنترل می‌کرد تا مانند یک هواپیمای بسیار کوچک تا رسیدن به هدف پرواز کند. This was the designator. Inside was a laser. There's a mirror that rocks back and forth that adjusts the beam up and down, and the turret will rotate. So the airplane could actually be breaking away from the target, going away, and still keep the laser beam on it. The laser bomb is released, and its seeker follows that laser spot down to impact. And through these fins fitted here, it can actually change the direction of the bomb to maneuver closer and closer to actually impact the target. سیستم‌های هدایت لیزری دوران جدیدی را در بمباران دقیق آغاز کردند. Laser-guided munitions achieve a long-standing promise of technology. After years of imprecise bombing, we can now take a tremendously expensive but very accurate bomb and drop it right where we want. This was reliable accuracy such as the World War II bombers could only have dreamed of. You can hit the military headquarters and miss the hospital next door. The most significant technological advance in the bomber aircraft has been the accuracy, the precision of the weapons. Today, we expect bombs to be something like 90 to 95% accurate, and that's due to the development of the Paveway.
یک بمب افکن مخفی کار مسلح به یک بسته بمب‌های کم قطر یا استیلی اوج فناوری حمله هوایی را نشان می‌دهد. هواپیمایی که تقریباً برای پدافندهای هوایی نامرئی است می‌تواند به طور دقیقی تنها یک بمب را رها کند و آن یک بمب می‌تواند در میان قوی‌ترین استحکامات دشمن رسوخ کند. شجره‌نامه دانش جنگ افزارها نشان می‌دهد SDV ها بی‌نظیر هستند. بمب افکن‌های بزرگی که قادرند بر سخت‌ترین پدافندهای هوایی چیره شوند. اعتقاد کارل نوتون به اصابت دقیق، نابود کننده عظیم استحکامات زیرزمینی بارز والاس و پیشرفت‌های اسکانک ورث در زمینه اختفا. حاصل نهایی همه اینها یک بمب کم قطر است. از دید دانش جنگ افزارها، بمب کم قطر در رأس این شجر قرار می‌گیرد.